سلام و وقت شما بخیر. ساعت 14 در تهران. بیننده تلویزیون ایران اینترنشنال هستید. من رضا مهندس هستم. سرخط خبرها. از سرگیری مذاکرات آتش‌بس میان اسرائیل و حماس در فرانسه، نمایندگان قطر، مصر و آمریکا در پاریس با رئیس موساد دیدار کردند. تلاش فعالان ایرانی در آلمان برای تشکیل کنفدراسیون کارگری. هدف از تشکیل این کنفدراسیون کارگری پیگیری مطالبات کارگران ایرانی در سطح جهانی است. ادامه حضور ایران در فهرست سیاه FATF. گروه ویژه اقدام مالی تاکید کرد جمهوری اسلامی همچنان در فهرست سیاه باقی می‌ماند. دو جایزه جشنواره فیلم برلین برای فیلمسازان ایرانی. کیک محبوب من برگزیده انجمن منتقدان بین‌المللی فیلم شد. فیلم شهید جایزه فورم را از آن خودش کرد. همچنین در ادامه همین بخش خبری، بازتاب تصمیم مردم برای رأی ندادن در روزنامه‌ها. اعتماد از ترفند شورای نگهبان در تایید صلاحیت نوشت. جهان صنعت راه نجات سیاست را انتقال قدرت به شهروندان دانست. بله، خوش آمدید. اسامه همدان از مقام‌های ارشد حماس با انتقاد از طرح نخست وزیر اسرائیل برای روز پس از جنگ گفت این طرح هرگز موفق نخواهد شد. این مقام ارشد حماس هدف اسرائیل از این طرح را تکه تکه کردن سرزمین‌های فلسطینی دانست. بنابر طرح پیشنهادی نتانیاهو، اسرائیل عملیات نظامی خود در نوار غزه را بدون محدودیت زمانی حفظ کرده و کنترل امنیتی سرزمین‌های غرب اردن از جمله کرانه باختری و غزه را خود بر عهده خواهد داشت. وزیر خارجه اسرائیل در نامه‌ای به شورای امنیت سازمان ملل نسبت به تسریع روند ارسال تسلیحات از سوی جمهوری اسلامی به حزب الله هشدار داده و میگه اگر سازمان ملل در این زمینه اقدام نکنه، اسرائیل در دفاع از خود تردید نخواهد کرد. یزرائیل کاتس در این نامه نوشته صبر اسرائیل رو به پایان است و این کشور به طور بدیهی حق دارد از سرزمین و شهروندانش دفاع کند. همزمان مذاکرات برای برقراری آتش بس در نوار غزه از روز جمعه در پاریس از سر گرفته شده. خبرگزاری رویترز به نقل از یک منبع مطلع از دیدار نمایندگان قطر، مصر و آمریکا با رئیس سرویس اطلاعات خارجی اسرائیل موساد خبر داد. خبرگزاری فرانسه هم به نقل از یک منبع حماس اعلام کرده طرح مورد بحث در پاریس شامل توقف 6 هفته‌ای درگیری‌ها در غزه و آزادی 200 تا 300 زندانی فلسطینی در ازای حدود 40 گروگان اسرائیل. به اورشلیم در اسرائیل بریم، همراه بشیم با همکارم اشکان صفایی. اشکان، چه میگذره در پاریس ظرف دیروز و امروز؟ از این مذاکرات بیشتر بگو برای ما. خب رضا، این مذاکرات داره در حالی برگزار میشه که هر دو طرف به نوعی تحت فشار هستند، هم حماس و هم اسرائیل. اسرائیل هم تحت فشار داخلی هست، به چند دلیل. باید در واقع خانواده های گروگان ها و بسیاری از مردم اسرائیل خواهان این هستند که تا حد ممکن اسرائیل تلاش کنه تا تعداد بیشتری از گروگان ها رو زنده از نوار غزه خارج کنه و خب هزینه هایی رو هم باید بابت این قضیه بده. از اون طرف حماس هم تحت فشار هست از سوی در واقع دولت‌هایی که به نوعی یا باهاش رابطه داشتند یا ازش حمایت می‌کردند، حالا قطر، مصر یا هر کشور دیگری، و هم از سوی در واقع بخشی از مردم نوار غزه هم حماس تحت فشار هست. در طول هفته‌های گذشته بارها در واقع اعتراض‌های رو ما به حماس درون نوار غزه دیدیم. در واقع کانال 11 تلویزیون اسرائیل میگه حماس نه تنها تحت فشار هست، بلکه یک عصبانیتی هم داره از اینکه چرا در مورد در واقع آنچه بعد از جنگ در نوار غزه خواهد پیش خواهد اومد کسی اسم حماس رو نمیاره. این مذاکرات خب داره در چنین فضایی الان برگزار میشه، مذاکرات که خب البته حماس شخص در واقع به صورت مشخص در اون حضور نداره،
اما پیشنهادهاش رو مصر و قطر به پاریس بردن. گفته میشه که اسرائیل کمی به هیئتی که فرستاده فضا داده که از خودشون انعطاف نشون بدن در مورد برخی موارد، مثل تعداد در واقع زندانیان امنیتی فلسطینی که آزاد میشن در برابر گروگانها، یا در برابر مدت زمانی که آتش بس به درازا خواهد کشید. فعلا بیشتر صحبت ها بر روی 6 هفته هست. از اون طرف برخی از رسانه‌های عربی به ویژه مثل الشرق گفتن که حماس هم حاضر شده که در مورد برخی موارد از خودش انعطاف نشون بده. در واقع یکی از اونها در مورد باز هم اونجا هم تعداد زندانیانی است که آزاد خواهند شد و یکی دیگه هم در مورد مدت زمان آتش. در واقع به نظر میاد که هر دو طرف حاضر هستن احتمالاً در این زمینه از خودشون انعطافی نشون بدن. اون چیزی که همچنان خیلی در واقع مورد اختلاف هست، آتش بس کاملی هست که حماس خواهان اون هست و اسرائیل نه. اشکان خیلی ممنونم از توضیحاتت. اشکان صفایی از اورشلیم. بیشتر می‌خوایم بررسی بکنیم این موضوع رو با مرتاد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه که از استانبول به ما پیوسته. آقای فرهمند سلام می‌کنم به شما. دور دیگری از مذاکرات صلح داره انجام میشه، در حالی که تقریبا میتونیم بگیم که 2 هفته 15-16 روز مونده به آغاز ماه رمضان. با طرحی هم که نتانیاهو داده برای بعد از جنگ، چقدر میتونیم برای این دور از مذاکرات صلح امیدوار باشیم؟ سلام بر شما و بینندگان گرامی. در خصوص اینکه در پاریس چه میگذره، خب پیش از من اشکان عزیز داشت مفصل توضیح میداد، ولی اینکه چه چشم‌اندازی دیده میشه با توجه به این طرحی که آقای نتانیاهو دیروز داده، به نظر میرسه که طرح آقای نتانیاهو هیچ کمکی نمیکنه به پیشرفت این مذاکرات. اگر قرار باشه این مذاکرات توش پیشرفتی حاصل بشه، از طریق همین بدبستان هایی است که ممکنه بکنن روی جزئیات، نه در امور کلی مانند آینده غزه که آقای نتانیاهو اومده براش تعریفی کرده. طرف آقای نتانیاهو هیچ واکنش و بازخورد مثبتی حتی از جانب حامیان اسرائیل هم نگرفته، یعنی حتی آمریکایی ها هم روی خوشی بهش نشون ندادن، چون یک طرح کاملا غیر عملی به شمار میاد. اولا اوضاع نه تنها غزه بلکه کلا سرزمین های فلسطینی رو عملا برمیگردونه به دوران 30 سال پیش برمیگردونه و حتی پیش از پیمان اسلو و مادرید برمیگردونه و غزه قراری که بره تحت کنترل کامل اسرائیل از لحاظ امنیتی و اداره اونجا، چون که آقای نتانیاهو نوشته قرار است به گروه های فلسطینی سپرده بشه که اینها با اسرائیل دشمنی نداشته باشن. خب دشمنی با اسرائیل هم به تعبیر آقای نتانیاهو، نه به تعریف فلسطینیان، و چنین چیزی وجود نداره. اگر که قرار بود چنین جناح فلسطینی شکل بگیره، تا به حال شکل گرفته بود. چنین چیزی هیچ وقت شکل نگرفته. سیاسیون فلسطینی مشخصه کیان، پتانسیلی که در نسل جوان هستن برای خلق نیروی جدید فلسطینی کاملا مشخصه. وضعیت کنونی به هیچ وجه کمک نمیکنه به اینکه بخوان گروه میان روتری از میان فلسطینیان برخیزه، بلکه همین جنگ غزه به رادیکال شدن و خصمانه تر شدن فضا بیشتر کمک میکنه تا اینکه بخواد به خلق گروه میانه‌روی منتهی بشه که آقای نتانیاهو بخواد غزه رو به اونها بسپره. قرار نیست حتی، و گفته که برای این میخواد که یک طرحی اونجا انجام بده که علاوه بر اینکه غزه خل سلاح بشه، بلکه از لحاظ مذهبی و آموزشی هم اونجا رو اسرائیل جوری کنترل کنه که مقصود خودش حاصل بشه، به گفته خودش میان روها. یعنی اینکه اسرائیل میخواد وارد مسائل مذهبی و آموزشی غزه هم بشه و گفته الگو بگیره از کشورهای مسلمان دیگر. ما نمیدونم کدوم کشور مسلمان دیگر الگوی موفقی داره در این زمینه که بخواد اینو اسرائیل الگو بگیره و در اونجا پیاده کنه. به هر حال طرحی کاملا غیر عملی آقای نتانیاهو پیش رو گذاشته که هیچ کمکی به مذاکراتی که الان در پاریس در جریان است نخواهد کرد. آقای فرهمند، اگر بخوایم به شمال اسرائیل بریم، اسرائیل کاتس وزیر خارجه گفته که جمهوری اسلامی سرعت بخشیده رسوندن اسلحه به حزب الله رو. چقدر فکر میکنید در یک دقیقه اگر ممکنه احتمال حضور جدی حزب الله در این جنگ رو شاهد باشیم؟
اینکه بخواد حزب الله جنگ به معنای جنگ تمام عیار با اسرائیل شروع بکنه بعید به نظر میرسه. مسئله حزب الله پرونده جداگانه ای داره که به مذاکرات جداگانه با وساطت آمریکا و فرانسه اونجا در جریانه. اون مستقل از غزه برای خودش یک روند مذاکراتی داره که این خبرهایی هم که میاد در خصوص سلاح‌های تازه در خصوص تشدید شدن یا ملایم‌تر شدن موضع حزب الله کاملا برمیگرده به اون پرونده و مسائل داخلی لبنان که حالا اگر در فرصت دیگری امکانش بود میتونیم موضوع رو بیشتر باز بکنیم. خیلی ممنونم از توضیحاتتون. مرتضی فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه در استانبول. نگاهی بکنیم به چند خبر کوتاه از ایران. منابع حقوق بشری گزارش دادن حکم یک سال حبس تعزیری عبدالنصیر شهبخش و اسامه شهبخش نارویی، دو فیلمبردار مسجد مکی زاهدان، در دادگاه انقلاب زاهدان تایید شده. عبدالنصیر شهبخش نوه مولوی عبدالحمید امام جمعه اهل سنت زاهدان، بازداشت نزدیکان مولوی عبدالحمید با هدف فشار به این روحانی اهل سنت صورت می‌گیرد. زمین لرزه‌ای به بزرگی 4.8 ریشتر شهرستان فین در استان هرمزگان را لرزونده. بنابر اعلام مدیریت کل، مدیریت بحران استانداری هرمزگان، زمین لرزه در عمق 21 کیلومتری زمین رخ داده و مقامات محلی میگن زلزله خسارات جانی و مالی در پی نداشته. معاون سازمان حفاظت محیط زیست با اشاره به بیماری ریشا شیر باغ وحش مشهد گفته بیماری حیوانات در باغ وحش طبیعی، اما اگر قصوری صورت گرفته باشه برخورد جدی میکنیم. حسین اکبری گفته کوتاهی در نگهداری یا درمان یک حیوان موجب ناراحتی در فضای جامعه میشه. محمد موسوی بجنوردی، پدر همسر حسن خامنه‌ای و عضو مجمع روحانیون مبارز، در 81 سالگی و پس از یک دوره بیماری درگذشت. او از سال 1361 تا سال 1368 عضو شورای عالی قضایی بود و تا زمان انحلال این شورای 5 نفره که عالی ترین نهاد قضایی ایران بود در آن عضویت داشت. موسوی بجنوردی از روحانیون نزدیک به روح الله خامنه‌ای بود. گروه ویژه اقدام مالی FATF ایران را همچنان در فهرست سیاه پولشویی و حمایت مالی از تروریسم حفظ کرد. FATF در گزارش جدید خودش تصریح کرده ایران کنوانسیون پالرمو و لوایح مربوط به مقابله با تأمین مالی تروریسم را مطابق با استانداردهای این گروه تصویب نکرد و تا زمانی که نواقص موجود را رفع نکنه همچنان در فهرست سیاه باقی خواهد ماند. گروه ویژه اقدام مالی همچنین درباره خطر تأمین مالی تروریسم از سوی ایران و تهدید اون برای سیستم مالی جهانی ابراز نگرانی کرد. رضا غیبی، روزنامه‌نگار اقتصادی، میگه تداوم حضور ایران در فهرست سیاه FATF موجب افزایش هزینه‌ها و کاهش ارزش پول ملی ایران و خروج سرمایه میشه. الان در شرایطی که اقتصاد ایران بدترین دوران خودش رو میگذرونه در 4 دهه گذشته، تداوم حضور ایران در فهرست سیاه FATF باعث میشه کماکان اون روند سخت بودن دسترسی به اقلام و کالاهای مورد نیاز در بازارهای جهانی همچنان ادامه دار باشه و به سختی بشه مایع احتیاج به کالاها و مواد اولیه و کالاهای سرمایه‌ای رو وارد کرد و تهیه کرد. در کنار این یک افزایش هزینه ای ما داریم به واسطه این محدودیت ها که 20-25% برآورد میشه، ناچار میشه کماکان اقتصاد ایران این افزایش هزینه رو بابت تهیه نیازهای خودش بپردازه. بحث دیگری که همچنان سایش بر سر اقتصاد ایران تداوم خواهد داشت کاهش ارزش پول ملی به واسطه اینکه کماکان ریسک اقتصادی ایران بسیار بالاست و در زمره اقتصادهای پرخطر قرار داره در مجامع بین المللی. نکته دیگری که حضور ایران در این فهرست و تداومش باعث میشه تداوم خروج سرمایه از کشور. در سالهای اخیر ما به طور متوسط 30-40 میلیارد دلار در سال خروج سرمایه رو داریم تجربه میکنیم و این میتونه کماکان ادامه دار باشه چون ارزش پول ملی در حال سقوط هست کماکان و فعالان اقتصادی مردم چشم انداز مثبتی نمیبینن. بنابراین
بنابراین ترجیح میدن سرمایهشون، دارایشون و زندگیشون رو به جایی که میدانند امن هست منتقل بکنن. به طور کلی این 4 مورد به نظر من کماکان ادامه خواهد داشت و پیامد اصلیش همین موارد هست که در نهایت تأثیر میذاره بر زندگی و معیشت مردم، که آن چیزی که امروز مردم در ایران باهاش دست و پنجه نرم میکنن. میخوام به شما تصاویر زنده رو نشون بدیم از کیف در دومین سالگرد تهاجم نظامی روسیه به اوکراین. تصاویر زنده رو می‌بینیم. مراسم سالگرد حمله نظامی روسیه هست به اوکراین. اورسولا فون در لاین، رئیس کمیسیون اروپا، و همراه الکساندر کرو، نخست وزیر بلژیک، هم برای شرکت در این مراسم در کیف حاضر هستند. ولادیمیر زلنسکی رو می‌بینید که به نظر میاد از سربازان ارتش این کشور داره قدردانی می‌کنه، به اونها نشان افتخاری میده. سربازان ارتش اوکراین رو این در دومین سالگرد جنگ روسیه و اوکراین. نагороджено орденом за мужність другого ступеня Овчарука Ігоря Васильовича, полковника служби цивільного захисту. دوروب بعد از ظهر در تهران. خیلی ممنون که همچنان بیننده ایران اینترنشنال هستید. نگاهی دوباره داشته باشیم به سرخط خبرها. از سرگیری مذاکرات آتش‌بس میان اسرائیل و حماس در فرانسه، نمایندگان قطر، مصر و آمریکا در پاریس با رئیس موساد دیدار کردند. ادامه حضور ایران در فهرست سیاه FATF. گروه ویژه اقدام مالی تاکید کرد جمهوری اسلامی همچنان در فهرست سیاه باقی می‌ماند. گروهی از فعالان کارگری ایرانی به منظور تأمین منافع کارگران با تشکیل یک کنفدراسیون در آلمان پیگیری منافع کارگران ایرانی را آغاز کردند. این تشکل قصد مطالبات کارگران ایرانی را در سطح بین‌المللی بازتاب بده و با حمایت از اقدامات آنها تصویری واقع بینانه ای از وضعیت کارگران در ایران ارائه بده. همراه بشیم با همکارم احمد صمدی از برلین و این نشست. احمد، از جزئیات آغاز به کار کنفدراسیون کارگران ایران و همچنین اهدافی که دنبال میکنن بیشتر از تو میشنویم. رضا، باید اول به این نکته توجه بکنیم که کارگران در ایران بخش بسیار مهمی از جامعه ایران رو تشکیل میدن و خب در بیش از 4 دهه گذشته جمهوری اسلامی هم در واقع هیچ نگاه سازنده به موضوع کارگران نداشته، تا جایی که حتی در برخی از اوقات میبینیم که با کارفرمایان همراه میشه و حقوق کارگران رو تضییع میکنه، و این رو هر سال ما در شب عید که قرار هستش که حقوق کارگران برای سالهای بعد افزایش پیدا کنه رو شاهد اون هستیم. از طرف دیگه خب وقتی کارگران و فعالان کارگری با توجه به اینکه در ایران هیچ صنف و سندیکایی ندارن و جمهوری اسلامی اساساً با سندیکا درست کردن هر صنفی مخالفت میکنه، خب به کسانی هم که میان و فعالیت میکنن برای احقاق حقوق کارگران، خب اونها رو میبینیم که در زندان میبینیمشون و جمهوری اسلامی اونها رو به زندان میندازه تا در واقع به نوعی خفه کنه صدای کارگران. خب جمعی از فعالان کارگری و کار در آلمان یک تلاش کردن که یک در واقع یک کنفدراسیون راه بندازن و تلاش‌هاشون بالاخره ثمر داد و این کنفدراسیون رسما کار خودش رو آغاز کرده و اهداف اون رو در واقع باید اینطوری بهش اشاره بکنیم که بیشتر میخوان مطالبات کارگران ایرانی رو پیگیری بکنن و صدای کارگران ایرانی رو در خارج از کشورها، در خارج از ایران بازتاب بدن. به هر حال میدونیم که جمهوری اسلامی با توجه به اینکه خب حالا وزارت کاری هست و از طرف دیگه تمام نهادها رو سرکوب میکنه و در دست خودش میگیره، خب در نشست‌های بین‌المللی مثل نشست بین‌المللی کار هم سازمان جهانی کار هم شرکت میکنه و در اونجا خلاف آن چیزی که در داخل ایران هست رو هم در واقع بازتاب میده به نمایندگان کشورهای خارجی، و یکی از اهداف در واقع این هستش که چنین کنفدراسیون در خارج از ایران تشکیل شده. رویا مؤید از اعضای کنفدراسیون کار ایران اینجا هستش پیش ما و خب الان در جلسه هم هستن، دارن گفتگو میکنن در این خصوص. از شما خواستم این سوال بپرسم، آیا کنفدراسیون کار ایران که تشکیل شده برای خودش میخواد یه شأن رهبری ببینه و میخواد در واقع نمایندگی بکنه کارگران ایرانی رو که در داخل هستن؟ دقیقاً اینطور نیست و این نباید سوء تفاهم بشه. ما فقط میخواییم که این ارتباط این تمام
مبارزات کارگران و مبارزات نیروی کار ایران که هر روز الان تو ایران توی خیابونا هستن، این صدا رو به گوش جامعه‌های جهانی بتونیم برسونیم. ما یه تعداد فعالان کارگری و فعالان مدنی هستیم که در خارج از کشور و در کشورهای مختلف اروپایی هستیم. من خودم شخصا در هلند هستم، ولی که امروز ما مهمان یکی از بزرگترین سندیکاهای آلمان هستیم به نام دگبه، که اینا کمک کردن به ما که ما بسیار جایی رو داشته باشیم تا بتونیم این کنفدراسیون رو اعلام وجود بکنیم. و این همون جوری که گفتم، کسانی که این به اصطلاح کنفدراسیون رو تشکیل دادن، اینا یه تعداد زیادی از مبارزان کارگری هستن که جدیداً به خارج از کشور مجبور شدن که بیان، چون تحت تعقیب بودن، به اضافه تعدادی کسانی که از قبل بودن. و ما میخواستیم که این حالت فردیت رو تجمیع بدیم و توی یک کنفدراسیون اینو جمع بکنیم تا بتونیم بیشتر صدای کارگران و کارمندان و معلمای ایرانی باشیم. و یه چیز مهمتر که باید بگم اینه که ما میخوایم یه کاری بکنیم که سازمان‌های جهانی بتونن ما رو بیشتر به رسمیت بشناسن، تا اون گروهی رو که ایران هر سال به سازمان‌های مثل سازمان کار جهانی یا سازمان‌های دیگه میفرسته. بسیار سپاسگزارم از شما خانم رویا معید، از اعضای کنفدراسیون کار ایران. این نشست امروز ادامه داره و خب ما حتما در بخش بعدی خبر هم از جزئیات بیشتر که در این جلسات مطرح شد و حتما به اطلاع خواهیم رسوند. احمد خیلی ممنونم، حتما بخش بعدی خبری هم همراه تو خواهیم بود. احمد صمدی همکارم در برلین. فیلم کیک محبوب من ساخته مریم مقدم و بهداشت صنایع‌ها جایزه بهترین فیلم انجمن منتقدان بین‌المللی فیلم در جشنواره برلیناره رو به خودش اختصاص داد. سازندگان این فیلم به دلیل ممنوع الخروج بودن، فرصت حضور در زمان نمایش این فیلم در جشنواره فیلم برلین رو پیدا نکردند. این فیلم با استقبال و تحسین منتقدان و تماشاگران مواجه شده، از جمله به دلیل نمایش بدون سانسور از زندگی امروز ایرانیان و رعایت نکردن حجاب اجباری مورد توجه رسانه‌ها قرار گرفته. همزمان جایزه فروم جشنواره بین‌المللی فیلم برلین به فیلم شهید ساخته نرگس کلهر، فیلمساز ایرانی، تعلق گرفت. این جایزه از سال 1986 به فیلم‌های اهدا میشه که از نظر موضوع و سبک نوآورانه هستند. نرگس کلهر در فیلم کمدی درام شهید به دنبال حذف بخشی از نام خانوادگی خودش، اما درگیر بوروکراسی آلمان میشه. همچنین درگیری‌های زنان ایرانی با حکومت جمهوری اسلامی در این فیلم به نمایش درآمده. با محمد عبدی، نویسنده و منتقد فیلم، صحبت میکنم اینجا در لندن. سلام میکنم به شما آقای عبدی. در مورد این دوتا جایزه میشه صحبت دادین؟ حالا در مورد فیلم کیک محبوب من که زیاد صحبت شده بود، اما در مورد شهید شاید خیلی کمتر شنیده بودیم این روزها. میشه هم در مورد جایزه و همچنین در مورد فیلم های توضیحی بدید؟ بله، کیک محبوب من همونطوری که انتظار میرفت مورد توجه منتقدان واقع شد و جایزه فیپرسی که جایزه انجمن منتقدان فیلم هست و گره، فیلم جمع جور دوست داشتنی و خوبیه که به نظر من امشب هم از جوایز بی نصیب نخواهد موند در جوایز اصلی جشنواره و احتمال زیاد فکر میکنم که حتی ممکنه که خرس طلا رو ببره و اگر نه حتما یکی از جوایز اصلی رو امشب درو خواهد کرد و به نظرم لیاقتش رو داشت. هرچند سال خوبی بود برای برلین در بخش مسابقه و فیلمایی که در بخش مسابقه برلین بود چند تایش واقعا فیلمای خیلی خوبی بودن، اما با همه این احوال فکر میکنم که کیک محبوب من شانس خیلی بزرگی داره برای جوایز. اما شهید در بخش فروم خب جایزه رو گرفت، به نظر من حقش بود. اون هم فیلم دیدنیه از نرگس کلهر، حکایت خودش، یک فیلم در واقع شخصیه که با تاریخ، فرهنگ و اتفاقاتی که در تمام این سالها در ایران افتاده آمیخته میشه. حالا خب این یک فیلمساز مهاجری در آلمان که میخواد اسم شهید رو از نام فامیلیش حذف بکنه و دچار مشکلاتی میشه، اما تمام فیلم در واقع به شکل دیوانواری ترکیب میشه با سنت‌های ایرانی، با رقص و حتی پرده‌خوانی و انواع اقسام چیزایی که ربط داره به فرهنگ و سنت‌های ایران، و نرگس کلهر موفق میشه که اینها رو به خوبی با هم ترکیب بکنه و فیلم جذابی خلق بکنه. نکته جالب توجه بود که امسال دو فیلم دیگه از فیلمسازهای ایرانی مهاجر
در جشنواره بود که هر دو هم باز به همین سبک و سیاق فیلم های شخصی بودن راجع به خود فیلمسازا که ترکیب می شدن با وقایع اجتماعی سیاسی ایران، یکی سیاره دزدیده شده من و دیگری هم دیشب چی خواب دیدی پارا جان. اشاره کردید به دو فیلم دیگه، اونها هم مستقل بودن، این دو فیلم هم مستقل بودن. ورود فیلم های مستقل و غیر وابسته به حکومت رو شاهد هستیم در جشنواره های بین المللی. فکر میکنید چه تأثیری بر روند فیلمسازی در ایران داره؟ ببینید اتفاقی که افتاده بعد از زن زندگی آزادی عملا پای مؤسسات دولتی و حتی پخش کننده های داخل ایران پاشون از جشنواره ها در واقع کنده شده، به نوعی فیلم هایی که به طور رسمی ساخته شدن خیلی بخت کمتری پیدا کردن در جشنواره ها، در عوض فیلم هایی که به شکل زیرزمینی ساخته شدن و فیلم های فیلمسازان مهاجر ایرانی که در خارج از کشور ساخته میشه. هر سه این مستندها که اشاره کردم مستندهایی که فیلمسازان مهاجر ایرانی در خارج از ایران ساختن، اما با توجه به ایران و با توجه به وقایع اجتماعی سیاسی. اتفاقی که در داخل ایران داره میفته اتفاق غریبیه که عملا اون سینمای میانه اجتماعی که خب سینمای مهمی هم بود و تو فستیوال ها حضور خیلی گسترده ای داشت، عملا از چرخه تولید حذف شده. یعنی سینما به شکل کاملا دولتی یا ارگانی شده و یا فیلم های کمدی مبتذل. در نتیجه تنها رایی که مونده فیلم های زیرزمینی هست که بدون مجوز و با نگفتن به سانسور ساخته میشن و خب بخت این فیلم ها میبینید که در فستیوال های سینمایی بسیار باز شده و برخیشون هم بسیار از جهت سینمایی حتی نه فقط اجتماعی سیاسی دارای ارزشن، از جمله همین فیلم که محبوب من که فکر میکنم که امشب جایزه رو خواهد گرفت. آقای عبدی، همونطور که شما صحبت می‌فرمودید تصاویر فیلم کیک محبوب من هم پخش می‌شد، امیدوارم که امشب بتونه برنده جایزه اصلی هم باشه. محمد عبدی، نویسنده و منتقد سینما، ممنونم از شما. ممنون از شما. نگاهی بکنیم به چند خبر کوتاه از گوش و کنار جهان. وزارت خارجه ترکیه در دومین سالگرد تجاوز روسیه به اوکراین با صدور بیانیه‌ای بر تلاش‌ها برای دستیابی به راه‌حلی عادلانه و پایدار مبتنی بر استقلال و تمامیت ارضی اوکراین تأکید کرد. در این بیانیه با اشاره به تأثیرات فزاینده مخرب جنگ بر اوکراین و تعمیق پیامدهای منفی آن در سطح منطقه‌ای و جهانی بر ضرورت ایجاد شرایطی برای احیای فرایند دیپلماتیک تأکید شده. پارلمان آلمان با قانونی شدن مصرف ماریجوانا در این کشور با اعمال محدودیت‌های مشخص موافقت کرد. با تصویب این قانون دولت ائتلافی آلمان تونست یکی از برنامه‌های بحث برانگیز خودش را عملی بکنه. به این ترتیب از تاریخ اول آوریل سال جاری میلادی داشتن و همچنین کاشت ماریجوانا برای افراد بالای 18 سال و برای مصارف شخصی قانونی خواهد بود. جشنواره بزرگ فانوسا در پارک ونیوهی پکن برگزار شده. این نمایشگاه بزرگ به عنوان پایان بخش جشن‌های بهاره محسوب میشه و در اون نمایش‌های خیره کننده از ترکیب نور و رنگ و بازی اژدها، سنت و مدرنیته رو پیوند میده. بیش از 1000 مجموعه فانوس در بیش از 4 هکتار و 6 منطقه در این جشن به نمایش در میاد. دولتمند خالق هنرمند محبوب تاجیکستان در 73 سالگی در پی بیماری سرطان هفته گذشته درگذشت. او آثار خودش رو در سبک موسیقی سنتی تاجیکستان اجرا می‌کرد و شیوه آوازخوانیش مرزهای زبان و کشورها رو شکسته بود. همکارم شهناز کاملزاده از میراث هنری دولتمند خالق و مراسم وداع او گزارش میده. صدایی که از دهه دوردست تاجیکستان برخواسته و قلب هزاران هواداری هنری والا را تسخیر کرده بود برای ابد خاموش شد. دولتمند خال با جاده هنر در آوان نورسی گم گذاشت. با فلک سراییش تا بالاترین جوایز شوروی و تاجیکستان راه یافت. دولت فرانسه و ازبکستان نیز برایش بلندترین جایزه هنری را تقدیم کردند. فرهنگ آریو تلفات بزرگ دارد. فلک رو دولتمند آن قدر نیرو بخشید، آن قدر توانایی بخشید، آن قدر معرفی کرد که سازمان جهانی یونسکو به قیدش گرفتن و همچنین میراث غیر مادی تاجیک. اکنون جهانیان این را اعتراف کردن و ثبتش کردن. ترانه هایش پس از سقوط شوروی و استقلال تاجیکستان به گوش فارسی زبانان راه یافت.
او در معرفی موسیقی تاجیک به همزبانان نقش مؤثر دارد. پس از گشوده شدن مرزها، مردم ایران از طریق رادیوها با آواز خوشی آشنا شدند که بعدها نام صاحب آن صدا دولتمند خالوف معرفی شد. با این صدا و ترانه های دلنوازش گاه تارهای روحی شنونده را نوازش می داد و گاه تمام تالار را برقص در می آورد. در این منزل استاد دولتمند خال همیشه صدای ساز و نوا و موسیقی بلند بود. اینجا شاگردان همیشه می آمدند و تمرین و مشق می کردند. اون خانه خود رو با یک مرکز فرهنگی ساز و نوا مبدل کرده بود. و امروز هم در میان گیریه و نالای عزیزان و نزدیکان یک صدای آوازخوانی شاگردانش بلند می شود. دولتمند خال به عنوان استاد صاحب مکتب از خود شاگردان زیاده در کشورهای مختلف باقی گذاشت. من باشد طولی 15 ساله که ما همچون شاگرد در همین اویله همچون فرزند قرار داریم. باور کنیم همچون پدر قبول کرده بودم. از فرزندان پسر خردیش لایق هنر پدر را به میراث گرفت. گدایی هنرمند، بهترین پدر، بهترین معلم، بهترین استاد زندگی. دولتمند خال را در آرامگاه لوچوب مکان آخرت نمایندگان علم و فرهنگ کشور دفن کردند. شهناز کاملزاده، تاجیکستان. در حالی که تبلیغات نامزدهای تایید صلاحیت شده شورای نگهبان از پنجشنبه شروع شده، اما فضای جامعه و تصمیم مردم برای رأی ندادن همه تبلیغات حکومتی رو تحت شعاع قرار داد و حتی روزنامه ها هم درباره بی‌تفاوتی مردم به انتخابات می‌نویسند. محمد رهبر همکارم اینجا در استودیو همراه ما شده. مروری داشته باشیم به صفحات برخی روزنامه‌های چاپ امروز ایران. محمد، همچنان مردم قصدی ندارن شرکت بکنن با وجود تمام تبلیغاتی که حکومت داره انجام میده. یه موج بلند تحریم از سمت مردم بلند شده که هیچ کس نمیتونه انکارش بکنه و هر چقدر اینها لیست میدن، نمیدونم تبلیغات میکنن، این جشن‌ها میگیرن و اینها، نه اصلا کسی گوشش بدهکار نیست. و خود این ماجرای انتخاباتی که خیمه شب بازی شده، یه نگاهی به روزنامه اعتماد بکنیم که امروز خب این لیست علی مطهری‌ها رو وسط صفحه گذاشته ولی حرف دیگری است. عبدی اومده و یک یادداشتی نوشته، گفته که خیلی ها اشتباه میکنن که گروه های مرجعی در کارن که اینا میگن که آقا تکرار کنید، مثل خاتمی اینا سری ملت میرن رأی میدن. میگه اون اتفاقاتی هم که افتاده بود بنابر زمینه هایی بود که توی خود جامعه بود، مثل اینه که یک ماشینی رو در سربالایی بعد هول بدین در سرازیری خودش میره. و الان شیب جامعه به سمت رأی ندادنه و این ذهنیت مردم رو به هیچ عنوان نمیشه تغییر داد. هیچ گروه مرجعی هم در کار نیست و این شبکه‌های اجتماعی کلاً قصی از زدایی کردن. حرف دیگری هم جوادی حصار یک مصاحبه کرده و اونجا در مورد این صحبت کرده که این تایید صلاحیت‌های شورای نگهبان هم یک جور مهندسی انتخاباتی بود. دفعه پیش در دوره 11 چیزی حدود 7140 خورده نفر رو تایید صلاحیت کرده بودن، این دفعه 15000 نفر. 15000 دو برابر. آره، و کسایی که صلاحیت کردن همینا که آدمای بسیار گمنام، اصلا غیر سیاسی، یه سری آدمایی رو که بالاخره در روستاها، شهرها، اینها چند نفر بالاخره بستگانی دارن، اینها میان رأی میدن، آمار رو میبرن بالا، یا اصلا دهن خیلی ها رو میبندن که ما 15000 نفر رو صلاحیتشون تایید کردیم. ولی چه کسانی هستن واقعا؟ چه سبقه دارن، چه پیشینه ای دارن؟ همین که یه سری رمال و مداح کلی میتونن لیست بدن، شما میتونید بفهمید چه خبره. وقت میگم رمال، این دکتر علفی ها و حکیم روازاده و اینها هم مدن یک جمعی را انداختن و یه لیستی دارن حمایت میکنن. واقعا جالبه که مثلا آدم های ضد علم لیست دارن تو ایران، میتونن یک فهرست بلند بالای بدن که اینها نمایندگان ما در مجلس هستن. به بعدی بپردازیم جهان صنعت که امروز محمد صادق جنان صفت گفته که کوبنده ترین پاسخی که حکومت میتونه از مردمش بگیره بی‌تفاوتیه.
و اینکه بی‌تفاوت باشن نسبت به هر آنچه که حکومت میکنه و اصلا قبول نداشته باشن. اینه که شما اگه بخشی از قدرت رو هم به شهروندا بدین بهتر از این وضعیتی که الان پیش اومده. همین چند وقت پیش با هم صحبت میکردیم اصلا خیلی ها نمیدونستن که چه روزی انتخابات برگزار میشه. بله 52% بنابر رای گیری های خود صدا و سیما خیلی رسمی هم بود. 52% نمیدونستن اصلا چه خبر هستش در اسفند با. از جهان صنعت هم بگذریم به این روزنامه جمله برسیم که زین حسن تا آن حسن حالا صدگز رسنش رو بعدا نذاشته در مورد این صحبت کرده که حسن روحانی و حسن خمینی با همدیگه رد صلاحیت شدن کلن و حسن روحانی هم 3 بار تا حالا به شورای نگهبان نامه نوشته اونا جواب هم که ندادن هیچی. بعد دلیل قشنگ هم آوردن گفتن ما اصلا جزو کارامون نبوده که جواب بدیم، یعنی اصلا پاسخگویی جزو کارامون نبوده که بگیم برای چی رد صلاحیت کردیم. این نکته رو شما دقت بکنید، حسن روحانی پایگاهش کجاست پس؟ وقتی که شما سمت مردم نایستادی، یه ذره توی قدرت بودی و میخواستی که به هر حال با چاپلوسی از خامنه ای سپاه و غیره و غیره بری بالا و مردم رو فراموش بکنی، آخرش هم اینطوری میشه که 3 بار به درگاه اینها میکوبی و هیچکی در رو باز نمیکنه. میرزا آقاخان نوری وزیر صدر اعظم ناصرالدین شاه بود، بعد از اینکه امیر کبیر رو کشتن اومده بود همون اولی که صدر اعظم شده بود از ناصرالدین شاه خط گرفته بود که آقا منو نکش و اتفاقا برای نامه بود که آره منو نکش. بعدم که صدر اعظمش تموم شد همه اموالش رو گرفتن ولی نکشتنش، یعنی بنابر اون نامه‌ای که گرفته بود. اینا هم بعد اون اول خامنه‌ای نامه می‌گرفتن آقا ما رو بیرون ننداز، که اقلا البته بعید میدونم که خامنه ای همچین مردونگی داشته باشه که بعد به اون نامه اعتنا بکنه. خب از جمله هم بگذاریم به بعدی برسیم، به کیهان برسیم. فردا نیمه شعبان هست و از این دلان نویسکی های حزب اللهی هم شروع شده. توی کیهان هم یه یادداشت نوشته تو ما را میشناسی و آخرش هم اومده گفته که آقای امام زمان اینها شما رو میشناسیم، میدونی که مسلمانای خوبی نیست و اینها. این تو فلسفه سیاسی ما گرفتاری ایجاد کرده، اینها مسئولن و مسئولیت حس میکنن در قبال کسی که رفته سفر و نیست، در قبال مردم اصلا و ابدا. خامنه ای خودشو مسئول میدونه در مقابل امام زمان غائب و در مورد مردمی که اون پایین هستن اصلا احساس مسئولیت نمی‌کنه. در واقع ما هم شما رو می‌شناسیم، تا دستمون به جایی بند نیست، نه قوه قضاییه‌ای در کار هستش که شما رو گریبان شما رو بگیره، این همه دزدی و فساد و قتل و غارت رو پاسخگو باشه، نه هیچ کس دیگه. اینه که اینها این شبانه روز گذشته هم به حال به امام زمان پناه بردن و کار مردم ندارن. همه این حرفا رو زدیم روزنامه آخر پیامه. ما رو ببینید، تمام این حرفی که من زدم هیچ کدوم به درد مردم نمیخورد، ولی خب متاسفانه این حرفا به درد مردم میخوره. بیشتر از 9% از بافت شهری تهران در روی گسل قرار داره، 60% شهرهای ما دقیقاً در روی گسل قرار دارن. و از همه مسخره تر این که یک قانون تصویب کردن به نام قانون هوای پاک، بعد تو این قانون اومدن جدیدن نیروگاه ها و این مازوت سوزا اینا رو گذاشتن کنار، گفتن اینا مشمول این قانون نمیشه. بعد حرف NGO ها این هستش که شما بحران مدیریت دارید، نه مدیریت بحران. وقتی که کل اینا رو گذاشتین کنار، خودی که اصلا چه معنی داره این قانون رو گذاشتین؟ این وضعیت ما تنها خبر فکر میکنم امروز خبر امروز که واقعا مرسی از محمد رهبر همکارم که اینجا با ما بودید. شهر برلین میزبان نمایشگاهی از آثار متعلق به موزه هنر شهر اودسا است که از زمان شروع حمله روسیه به اوکراین به شهر برلین منتقل شده. این نمایشگاه که از اودسا به برلین نام داره به مناسبت دومین سالگرد جنگ اوکراین برگزار شده. کیمیا قربانی گزارش میده. از اودیسا به برلین عنوان نمایشگاه نقاشی است که با هدف افزایش آگاهی از جنگ و نشان دادن حمایت از پناهندگان اوکراینی در برلین برگزار شده است. در این نمایشگاه 12 اثر ارزشمند از 74 نقاشی که طی 2 سال گذشته از پناهگاه‌های مختلف در اودیسا به برلین آورده شدند به نمایش گذاشته شده است. به دلیل این جنگ وحشتناک آثار هنری مدام مورد حمله قرار گرفته و نابود شدن و برای ما بسیار مهمه که از آثار هنری محافظت کنیم. وقتی جنگ وجود داره هنر برای بشریت اهمیت بیشتری پیدا میکنه. هنر به مردم کمک میکنه که در این موقعیت غیر انسانی انسان بمونن. موسیقی
ایگور پرونیک، مدیر موزه هنرهای اودسا، بر این باور است که در جنگ دارایی‌های فرهنگی یک ملت مورد حمله قرار گرفته و نابود می‌شوند. بله، جنگ هنر را نیز نابود می‌کند. البته نمایش آثار موزه‌ای در موزه‌های دیگر امری عادی است، اما در این لحظه اهمیت ویژه‌ای دارد. زیرا این نقاشی‌ها از جنگ می‌آیند، از پناهگاه‌های پر از وحشت. این آثاری ارزشمند که جان سالم به در بردند در سالگرد جنگ می تواند توجه عمومی را جلب کنند. مخاطبان این نمایشگاه علاوه بر نگاه کردن و لذت بردن از نقاشی ها با اهمیت حفظ و مراقبت از هویت فرهنگی و زوایای پنهانی از جنگ مواجه می شوند. از اودسا به برلین پیامی است به اوکراینی ها تا نشان دهد که در آستانه دومین سالگرد جنگ برلین همچنان به یاد آنهاست. کیمیا قربانی. دیروز اهالی مناطق مختلف کردستان در روستای چشمیدر شهرستان سرواباد مراسم استقبال از نوروز یا پیشوازی از نوروز را برگزار کردند. در این مراسم آتش نوروزی رو روشن می‌کنند و به رقص و پایکوبی می‌پردازند. ببینیم با هم بخشی از این مراسم بی‌نظیر. با این تصاویر می‌رسیم به پایان این بخش خبری. ممنون که همراه ما بودید.